سلطان رستمی فرزند این است. سلطان رستمی بیا خودت نگاه کن یعنی سر خودت معلوم نیست اینجا زیزه ما رستمی آرزوی هدایت کن شنیدم که هرکی میاد میگه بزنم رو چشم آدم خواهش نامدی روشن چه دیدن هم یاد گرفتی خواهش هرکی میاد میگه خواهش بدم جمع خودت خارجی شدیم ها؟ واسه بینیمیز واسه خارجی شدیم نهدهای خارجی میگه رفتیم اسرائیل حالا اسپانیا پیش اروپا اروپا ده کشور اروپایی رفتیم اروپا قاسم جان اروپایی با هم بیریم بربری نهدهای خارجی داریم نهدهای خارجی هر کارت بده آقا جان کارت پول ننداز اونجا کارت بده آقا جان مال هر کی که هست مال هر کی که هست کارت بده اصلا بگو برو پول آقای رئیسیه کارت هم بیاره بده میگیره قاسم کامل میگیره از ریشه تا تیشه ریشه
های خوب. ما ظرفانی که مدرسه گفتکاری بکنم. ریشه تا تیشه من میگیرم از این کار بگیری اینه جدا کن اما این اینجا دونه خوب 3 تا سالر دارم ریشه تا تیشه من خارجیه خارج تو بسن یعنی زنه ها اینجا سردر به دلار هم پول بگیری هر یه نون $5 قشنگ نونی میشه 250,000 تومان. اما خب منم اونجا رو بزن دیگه جواب نداد جواب میگیرم خارج بریم خارج بسن برسی دقیقه بیشتر دو دقیقه یه موضوع دادم خوش میدم بوده یه ساله میشه زنگ ریشه تا ریشه ما به تیشه ما داره میگیره گفتمون بریم سمزدایی سلام نیست بخوریم و سمزدایی سمزد همه یه طرف سمزد نیست سمزدایی مثل تا دانه میپاشه تازه میگن کمه این اینجا میگن کمه گندیدا مثل پول پرتوزی دارن اینجا یه رو میره اینه یه سوال رو شکرم که او را اینه یا فیلم میگه مثلا یک موتا امروز خدا را شاکرم که مصرف انگار کیره پولش شکسته امروز مصرف کردم امروز مصرف کردم انگار کیره پولش شکسته امروز مصرف کردم خدا را شاکرم بس انده خدا یارو موشک داره میفرسته آسمان تو شاکری تازه مصرف نکردی یا موشک میفرسته نگاه آمودی شاکری هم خدا که مصرف الان این تلویزیون نمیگیره
بعد میگه تو تلوره تا اصلا بگی که ببرسیمش کانادا واسه عشق خارج واسه بدش عشقش تگزاس آمریکاست متفاوت من دیگر اون رفت که رفت مسجل بود رفت